امروز برف آرام آرام روی زمین می نشیند و هر دانه‌اش قصه کوچک برای خود دارد. روز برفی مثل یک لحظه جاودانه است، جایی که همه چیز به آرامی نفس می کشد و ما فقط شاهد این همه زیبایی هستیم. مامان اگه سردته؟ آره. بیرون داره برف میاد. برسا بله. دوست داری در آینده چی کاره بشی؟ پلیس. پلیس بشی؟ آره. هوا سرد شده. بیا خوشی بیا. بیا اینجا ببینم نمیاد.
شا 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 خاکی نری خاکی
کاکا دیگه تو هستی بودی رو کاکا این خطابی هم گوتی بی علی دیگه میترم ها نه من منو سفید برفی رو بگاه میدم سلام. بیا خاچی بیا بخه خاچی خاچی بیا سلام. بیا سفید بیا علم بیا بیا چه بوی داره.
بسم الله الرحمن الرحیم.